یه دیگه نمیخوای از عبدالباسط بخونیم انشاوی؟ کسی یادت هست چیزی؟ چرا؟ بخون حداقل یکی دو نفس بخون. یه نفس بخونم فقط؟ دو نفس سه نفس نه از هر قاری یه نفس حق داریم باز. حالا دو نفس هم شده ببین نداره. بسم الله الرحمن الرحیم. الله الله الله. قال رب اجعل لي آية. الله الله. قال رب اجعل لي آية. ايوه كده. هي كده. نعم هي كده. تمام. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. میخوندی؟ بذار فخرج علی قومی رو بخونه. آخرین تازه وحناننش مونده. فخرج. آره تیکای خوبش مونده. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. جل الصانع جل الصانع بما صنع. جميل ما شاء الله. جميل جميل الله يزيدك. الله الله الله. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. الله خیلی عالی. باریکلا. خب محمد حسین سبک میزبانامون هم بلدی؟ بله. سبک کی میخونی؟ سبک حاج آقا. ولی هنوز یه فرازش مونده بود. به قول اب آقای نداره. شاکر نژاد میخوام تازه اوج بگیرم. اشکال نداره. نه الان به سبک حامد میخونی؟ با هم بخونیم. با هم قشنگه. حامد با هم قشنگه. سلیمان اصلا صدای ایشون حالا من بندازیم ببینیم من صدات به ایشون بلد نمیخوره. نیستید و صدای حامد به اون نمیخوره. آره. شما شروع کن من ادامه‌شو میدم. إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي. الله الله حالا خودت بخون ببینیم کی بهش. حامد خودت بخون حالا. خودت بخون ببینیم. شاید از استاد سر شده است. خجالت نکش حامد بفهم. این